امشب تولد 24 سالگیمه و من دارم 24 رو میشم و تولدم رو دود میکنم. درست یادم نمیاد چند وقت شبا دارم تو ماشین میخوابم. فقط میدونم که خیلی خوبه. چون تو اینطوری تو سکوت به گذشتت فکر میکنی. هر کسی تو گذشتش یه راه اشتباه رفته، حالا یا یه راه یا چند تا راه اشتباه. چیزی که این وسط خیلی مهمه اینه که تو این راه ها رو تنهایی به سمت اشتباه نمیسازی. آدم ها کمکت میکنن، کمکت میکنن تا راه تو به سمت اشتباه بسازی. من تا حالا همچین جایی نیومدم، نمیدونم بعد کجا شروع کنم، چی بگم. خب همین که اصلا چی شد اومدی اینجا؟ چی اذیتت میکنه خیلی؟ اذیت؟ یکیش تنهایی. تنهایی خیلی اذیت میکنه. عرض کردم خدمتون، کارشناسی. بله بله. بله سابقه کار دارم. دو سال سابقه کار دارم، بله بله. رزومه خب چجوری براتون بفرستم؟ آها بله بله، شما بگی من یادداشت می‌کنم. سلام علیکم، خسته نباشین خانم. من برای این آگهی تو روزنامه‌تون مزاحمتون شدم. بله بله بله، کارشناسی. بله نه، دانشگاه سراسری. دو سالم سابقه کار دارم. بله نمی‌کردم دوباره ببینم. آخه تو خوبی؟ چی کار می‌کنی؟ هیچ. چی شد تو یه دفعه رفتی اصلا دیگه پیدات نشو؟ اون دانشگاه رو ول کن بابا، 4 سال خودمونو مسخره کردیم. اون دانشگاه واسه هر کی خوب نبود واسه تو که خوب بود. از قبلش هم کار تو شرکت بابا آماده بود، فقط انگه این مدرک بودم. الان دیگه اونجا هم نیستم. چرا؟ اومدم بیرون. آخه واسه چی؟ دعوام شد بابا. آفرین. یعنی الان بیکاری دیگه. بیکارم الان. بیکار بیکار. بیکاری خوبه. تو چه خبر؟ تو چی کار میکنی؟ من چی؟ الان فقط مونده پروژه پایینیم و کارآموزی. تو بردی دو سال بعد ما بودی نه؟ آره میگم. من افسرده نیستم، من فقط خیلی تنها. تو علائم افسردگی رو میدونی؟ بله میدونم. خب یکیشو میتونی بگی؟ بیخوابی. قابل نداره. سیستم چند بودی؟ 1200. مشتری داره. خب بیا بشین صحبت کنیم دیگه. ده دفعه باید بگم بیرون. من نمیبینی مشتری دارم. کامران اون دفعه گفتی تو ماشین یه شرطی بستی رو فوتبال. با چجوریه؟ چیه سایتی تو اینترنت باید عذری. چطور؟ منم میتونی ثبت نام کنی؟ آره فقط یه خورده سرم شلوغه. بیا تو بشی یه نیم ساعت دیگه سرم خلوت میشه ثبت نام. نیم ساعت دیگه خودم. خب بیا بشین یه خورده با هم گپ میزنیم، نیم ساعت دیگه سرم خلوت میشه دیگه. شهریا تنهایی؟
آره تو چی؟ من راستش آره یعنی نه نمیدونم قرار برگره طرف؟ چطور؟ آخه خیلی مرددی آخه میدونی یه دو ماهی هست ازش بیخبرم تا حالا شده این همه مدت طولانی بذار بره؟ آره یه دفعه 6 ماهی با هم قهر بود چه زوج خوشبختی چند سال با هم رفیقی؟ 2 سال خورده ایمش که 7-8 ماشم قهر بودی نه خب خب آره دی دلیل خاصی داره که با خانوادت نیستی؟ مادرم 3-4 سال پیش فوت کرد پدرم هم الان شمال زندگی میکنه پدرت شمال ازدواج کرده؟ میدونی آدم ها کیا تنها میشن؟ موقعی که توقع داشته باشن که کسی پیششون باشه ولی کسی نیست پدر آدم کیه؟ یه مردی که 3 سال رفته فقط خونش رو گذاشته جا خواب تو جا خواب واسه کسی که بی خوابی داره میشه مسخره ترین میراث تنهایی برای من شده بود تکرار یه تکرار لعنتی ناتمام میخواستم تکرار رو از بین ببرم اما نمیشد تنها راهش میشد سمیرا یه آدمی که مثل خودم تنها بود چند باری با هم رفتیم بیرون اما من جرأت شکستن عادتم رو نداشتم تا اینکه بالاخره گفتی که تنها نیست و من باز به خودم باختم چند روز پیش با داریوش آشتی کردم چرا اگر رابطه شما بگیر نگیر داره؟ دیگه فایده ای نداره چرا؟ بعد این همه قهر آشتی که دیگه رابطه مثل روز اولش نمیشه میشه؟ خب چرا برگشتی؟ من میتونم ازتون یه سوال بپرسم؟ آره حتما کسی بوده بیاد اینجا پیشتون یه رابطه‌ای داشته باشه که هیچ اسمی نداشته باشه یعنی چی؟ مثلا خواهر برادری باشه خب میگه اسم داره خیلی تو لفافه این چیز گفته شه آها یعنی دو طرف به خاطر حیایی که دارن هیچ اسمی رو رابطه‌شون نذارن آره آره داشتم اومدن پیشم رونالدو پا عوض بلند افرسه برای اوزیل مسعود اوزیل در بین راه هوملز قطع میکنه پاسو میفرسه برای گوتسه گوتسه پا به توپ جلو میره باری کلا با حرکت نمایشی سرخیو راموسو از جریان بازی قطع دقیقه 92 بازی رئال همچنان به یه گل نیاز داره توپو برمیگردونه از همونجا بلند توپو میفرسه برای و از اوزا چطوره؟ فعلاً که همش دارم میبود دنبال کار درست حسابی باش شرط دست تو نیستش که فوتباله دنبال شرطی باشه دست خودت باشه یعنی چی؟ من یه رفیقی دارم ببین یارو خیلی آدمه خیلی آدم کله خریه میتونی باهاش یه شرط بندی توپول بکنی با اینا به جایی نمیرسی که چه شرطی؟ ماشین ببین من نه پول دارم دیگه نه ماشین دارم نه تا حالا از این کارا کردم من هم پول دارم هم ماشین دارم هم از این کارا کردم من یه پولی میذارم وسط اگه بردی پولم رو بر میگردونی خب اگه باختم چی؟ تو مگه لنگ پول نیستی؟
کامران اگه باختم چی؟ نمیبازی پای تو دیگه. رامی چطوری؟ چاکریم، تو چطوری؟ ماشین کو؟ اینه هاش، روشن داری. اینه؟ که با خوش مسابقه ده بهتر کنی؟ باستان داری. ببین من اینجا رو با این ماشین 35 میزنم. تو میتونی 40 هم بزنی، شاید تو میبری. پس 30 میزنی. 30 میزنی. باریکلا، باریکلا. بریم. خب اون افراد چیکار کرد؟ باید به تعریف درستی از رابطه برسن و مهمتر از اون تعیین کنن که چه هدفی از این رابطه دارن. هدفمون چیه؟ اگه تو لفافم بوده بالاخره یه هدف واقعی پشتش بوده دیگه. هدفمون چیه واقعا؟ هدفی نبود واقعا. بعد از چند ماه بالاخره تونستم یه جا به صورت مشروط استخدام بشم. این از همون پارادوکسای زندگیه که تو ناامیدی و امیدی پیدا میشه. کم کم داشت حالم بهتر میشد و احتیاجی به کسی نداشتم. تنها مشکلم همون بیخوابی تکراری لعنتی بود. خیلی وقت بود از سمیرا هم خبری نداشتم تا اینکه یه شب بهم زنگ زد. اما من نتونستم جوابشو بدم. بعدن که بهش زنگ زدم گفت باز دوباره تنها شد. حالش خوب نبود. من دیگه درگیر کار بودم و به چیزی فکر نمی کردم. اما دلم برای سمیرا می سوخت، چون می دونستم آدم بیکار فکرش فقط تو تنهاییاشه. برای همین قرار گذاشتم که جلسه بعدی پروژهشو باهاش برم کارخونه. اگه ازت بپرسن واسه چی داری میای کارخونه چی میخوای بگی؟ نمیدونم چی بگم. بگو داداشم. داداشتم؟ چرا نگم دوستتم، دوست دانشگاهت؟ داداش که بهتره، به آدمم نزدیکتره. باشه میگم داداشت. پنچری؟ نه نه خوبه. خوب نیستی پنچری؟ پنچری بخن سمیرا، بخن بخن جان شهریار بابا، بخن دیگه بخن. حالا امروز خوبه؟ نه نکن بخن جان شهریار. گیر دادی دویی دیگه تا خوبی بابا.
انقدر فکر نکن به این پسرت. کات مگه نکردی باش؟ آره. یعنی اگه برگردم دیگه جوابشو نمیدی؟ خب تمومش کن دیگه، به چی داری فکر میکنی؟ تموم کن، این آدم به دردت نمیخوره. کارآموزی چی شد؟ هیچی بابا، دنبال یه جامعه نامه کارآموزی رو بسم امضا بزنم خلاص شو بره پی کارش. خب این شرکت ما امضاشو واسهت بگیرم. جدی میگی؟ آره. شهریار من این نامه رو برمیدارم میارم، نگی نشد نمیشه ها. مرسی، دوست دارم داداشی. میخوای بار دیگه بریم؟ ببین، مهمترین چیزی که توی رانندگی هست اینه که حواست به آینه‌ات با نه اینکه خودت رو نگاه کنی، خنگ پشت تو باید نگاه کنی. من توجه میدم، توجه میدم. چند سال از خودش میگه، خودش داره میگه یه دفعه دیگه. شهریار این رد تو که میدونی؟ من کار نرم رده یا رد نیست. من دفعه اول 37 زدم، این دفعه 33 زدم، این دفعه 30 میزنم. شهریار میبازیم بابا، ول کن بیخیال. آقا اصلا اگه من باختم خودم پولشو میدم. حلو تو پولشو میدی؟ پول داری تو؟
مرسی، تو خوبی؟ حالت خوبه؟ چه خبره؟ چه کاری بود حالا امروز؟ این همه روزه گیر دادی امروز بیا امروز بیا امروز یه روز دیگه بفهم. آقا مرسی مامون بچه‌ها، من نمیدونم چی اینجا خوبه. یه کوکتل میوه بزن. آقا میگن کوکتل میوه دیگه، کوکتل میوه. مرسی. چه خبره؟ کاروبارت خوب پیش میره؟ خدا رو شکر بد نیست. از بیکاری خیلی بهتر. آره. از نامه ما چه خبر؟ نامه چی؟ نامه کارآموزیم دیگه. آها. اونو به رئیس گفتم امضا کنه هر موقع خواستی برو بگی. نه اگه واسه. خودت میری میگیری. شهریار تو که همش تو اون شرکتی، نامم که امضاشو گرفتی برام بیارش دیگه. تو که قرار نیست من بکنم، خودت میری میگیری. خیلی بدی. راست میگی؟ کافه خوبی ها؟ دینج جاشم خوبه؟ آره خیلی خوبه. قبلا زیاد میمانی اینجا پر خاطرات بد نه؟ یه چیزی بگم من نمیزنیم چیه؟ باز به فکر اون یارویی؟ دیشب داشت از خانش داد بفهم. مرسی. توی گفتی بمیری هم برای نمیگه. دیشب داشت تو فیسبوک حال من از نازنین میپرسید. نازنین هم بهم زنگ زد گفت. من همون موقع بهش اسمس دادم آقا جان اگه خیلی مرد بودی حال منو میومدی از خودم میپرسیدی تو این همه مدت. حالت مگه چجوری بوده تو این چمه؟ قبل اومدن شما رو میگم. دیوونه. خب حالا که من هستم. خب معلومه تو هستی. قرار باشی. اصلا چه ربطی داره؟ شما رفتی شدید داداشی. چی؟ شما رفتی شدید داداشی. داداشت شده. آره راست میگی. سمیرا اگه داریش تو این چند وقت بایی که بوده باشه چی؟ اگه من بودم هیچی میشه سیگار نکشی؟ لطفا. اگه داریوش به اصطلاح خودت که میگی نمیدونم حالا خواهری، مادری، ننه‌ای، بابایی چیزی پیدا کرده باشه چی؟ اون وقت چی؟ خب اون اگه مثل تو آدم باشه من مشکل دارم. من مشکل دارم. من ندارم. من مشکل دارم. شهریار من و داریوش هنوز با هم آشتی نکردیم. من گفتم بیا اینجا که مثلا به من کمک کنی. من دارم کمکی بکنم. تو این چند وقت حالت چطوری بود؟ ها؟ تو این چند وقت حالت چجوری بود؟ بذار اصلا ازت یه سوال بپرسم. یا جوابشو میدی؟ مثل بچه ها. اگر جوابشم ندی، خدا شاهده میرم از اینجا بیرون دیگه پشتم نگاه نمیکنم. تو این چند وقت منو مثل داشت نگاه میکردی؟ واقعا برات متاسفم سمیرا. واقعا برات متاسفم. خیلی بچه‌ای. خیلی بچه‌ای. پس تو این همه وقت منو چشم خواهری نگاه نمی‌کردی نه؟ چه
چرت نگو با من تو زندگیم خواهر نداشتم. خیلی پستی. چی گفتی؟ من با تو می اومدم بیرون با تو بیکم با خواهرم اومدم بیرون. آره من کی به تو گفتم تو خواهر منی؟ من که میدونم تو منو به چشم برادرت نگاه نمی کردی. حالا تا پایین یارو داریش اومده وسط واسه من دوم در آوردی دیگه. آره مرسی آقا. آقا بفهم بچه بیاین لیواناتون رو بردارید. مجمول کامیه؟ بله بحزم دمت. آقا شیرینی شرطشه دولا پهنا بگیر ازش. آقا مرسی. شاروخ دستت چی شده؟ شهریار بابا. شهریار دستت چی شده؟ چیزی نیست. برم تو سربازی؟ چطور؟ کچلی میگم بگم. نه همینجوری کچل کم هوا گرم بود یکم خنک شد. نکن دیگه عزیز من داری بازی میخواهد. بلد نیستی داری بمبا رو میزنی. چیزه ببینم کامی راست میگه شبا تو ماشین میخوابی؟ آره راست. جدی شبا تو ماشین میخوابی؟ گفته بهت دیگه. چیزی نشده روش. آقا تو مشکل داری یا؟ به اندازه تو مشکل ندارم که شبا عینک آفتابی میزنی. اون فرق میکنه. آره فرق. شاتوت پاسخ بوه؟ توپ. چایی من پیشنهاد بهت میدم. بگو. بیا بارو بشی مشاور. مشاور چیه؟ مشاور چیه؟ مشاور میری میشینی باش درد و دل میکنی، باش حرف میزنی. وقتی مشکل داری میری پیشش. ببین یه دقیقه وایس ببینم. تو این حرفایی که زدی داری شوخی میکنی یا داری جدی میگی؟ ببین عزیز من، مشکل فقط این نیست که اینجوری باشه که. هر کی مشکل داره میره میشه مشاور، این چه خیلی اوکیه. تو یعنی واقعا فکر میکنی من مشکل دارم؟ هممون مشکل داریم، منم مشکل دارم، منم میرم پیش مشاور. یه پیشنهاده، من اینو گفتم چون یه مشاور میشناسم، همسایه‌مون، یعنی همسایه‌مون که نه، میشناسم، میتونی بری پیشش. تو بهش فکر کنی، یه پیشنهاده دیگه. تغییر کردی، خوشحالم. مرسی، تغییری هم نیست. چرا؟ بند دستتو باز کردی. آره، خوبه، حواستم بوده. الان اوضاع زندگی چطوره؟ روحی؟ کاری؟ روحی اونقدر تغییری نکرده. کاری هم که هیچ اتفاق خاصی نیفتاده. همون شرکت که بودم دیگه نیستم. کار نمیکنم. الان بیکارم. چی شد اومدی بیرون؟ زیر آبمو زدن یه سری تو شرکت. و همون عدم توجه من به دیگران و دیگران به من و خب ناخودآگاه خوششون نمیاد از آدم. اگه یادم باشه جلسه قبل گفتی که یه رابطه داشتی که از رابطه قبلی جدی‌تر بوده. آره یه رابطه ای بود. اگه دوست نداری میتونی راجع بهش حرف نزنی. نه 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 میگم. یه دختری بود که خیلی
اتفاقی باش آشنا شدم. خیلی اتفاقی. سلام امید. سلام شما. شهریارم. شهریار کی؟ دوست کامران. رفتیم تونل با ماشینت. آه چطوری خوبی؟ حالت خوبه؟ قربونه. آقا این مشاوری که گفتی چجوریه؟ خوبه دیگه خوشگله. یعنی منظورم اینه که ویزیتش چنده کجایه؟ چنده به ساخته ها. کجایه؟ آره آره این کارو بکن برام. باشه میگم. شماره تامینه دیگه. آره شماره من همینه. باشه. بعد دادی. دست درد نکنه. خدا حافظ. نه دیگه. آقا ببین چی آوردم. بابا جون این ماشین تو یه کارواش ببر. به موقعش میبرم. خجالت نمیکشی؟ چرا؟ زندگی آخه چشه مگه بیرمقه بیروه کسل خسته کننده. اوه خب بابا تو هم حالا چرا نمیری سر کار؟ کار نیست آخه. من اگه واسه کار جور کنم میری؟ آره تو جور کن من میرم. تو از زندگی چی میخوای؟ تو چی میخوای؟ خب من دوست دارم بازیگر معروفی بشم، کلی جایزه بگیرم، بعد کلی پول در بیارم، بعد همه پولامو بدم به کسایی که احتیاج دارن، دوباره از صفر شروع کنم. خب این همه راه برای پولدار شدن است، چرا میخوای معروف شی؟ میدونی آدم کسایی رو که میشناسن براشون یه احترام خاصی قائلن. جالبه. دیدی چی شد؟ چی شد؟ یادمون رفت سیگار بگیریم. چرا میکشیم اینا؟ تو چرا نمیکشی؟ تو از کجا میدونی من نمیکشم؟ خب آخه هر دفعه که دیدمت خب نکشیدی دیگه. الو سلام پسر حاجی. الو خوبی؟ مرسی. ببین صدا تو ندارم، یه دقیقه گوشی من برم یه بره دیگه. به خاطر تجربیات و اتفاقاتی که گذشته برای من افتاده بود
چون همیشه کسایی که دوستشون داشتم و از دست دادم حساس شده بودم رو مینا، حساس شده بودم به خاطر اینکه فکر میکردم توجه نمیکنه به من، حس میکردم به من بی توجهی میکنه و من تمام زورمو میزدم که این آدم به من توجه کنه. اما هر چقدر میرفتم جلوتر حس میکردم بی توجه تر میشه نسبت به من. امیر، مصطفی، نیلوفر چطوری؟ آتی کارگردان کار بچه شهریار. نیلوم لپتاپ بخواد. سلام آتی جون، چه خوشگل شدی. سلام عزیزم، خوبی؟ مرسی. ول کن دیگه بابا، همینطوری بفهمید اینجا بشین. منم لباسمو عوضم. شما اینجا رو داشته باشتم. کجایی؟ آره من رسیدم، بیا. خدا حافظ. ببخشید دیر شده. تولدت مبارک عزیزم. تو تولد من از کجا یادت بود بابا جون؟ یادم. مرسی بابا جونی. فقط یه چیزی، من زیاد کادو کردن و اینا خوب بلد نیستم، گرم میشه. خوبه، مرسی. چیکار می‌کنی؟ اینم برات گرفتم. پلاتونو دیوانه، اینو از کجا پیدا کردی؟ خوشت اومد. مینا واسه تو خیلی مهم بود؟ بله. خب پس چرا از همون اول باهاش صحبت نکردی؟ نگفتی که رابطه تو با اون یه رابطه خاصه، با بقیه دوستاش و هم گروهیاش فرق میکنه؟ ببینید کلا من همچین آدمی نیستم که یه مسئله یه خیلی رک و پوست کنده به یکی بگم. خودش باید میفهمید که نفهمید. چرا سعی نکردی با عملت بیست؟ من همه کار کردم، من هر کاری کردم برای مینا. خب اصلا یه کاری کن، یه سری از این ویژگی های مثبت رابطت با مینا رو به من بگو. خیلی صبوری کردم، خیلی واقعا مراعاتش رو کردم. من واقعا یه جایی دلم خواست پسرهای دوربرش رو بزنم، اینقدر عصبی میکردم. اون موقعی که توی جمع پسر بودی احساس میکردی اعتماد به نفست از دست میدی؟ بله. چرا؟ حس میکردم از من بهترن دیگه، دلیل خاصی نداشت. خب ببین، ما الان میتونیم یه سری تمرین ها کنیم، یه سری کارا بکنیم که اعتماد به نفست برگرد. نیازی ندارم بهش. یعنی وجود تو فقط بستگی به وجود مینا داره؟ اصلا تو به مینا نداره. من نه دیگه دنبال رابطه تازم، نه چیز خاصی. من الان اصلا رابطه کاری ندارم. خودت چی؟ خودت مهم نیستی؟ من خیلی آدم خودخواهی نیستم.
هم شماره مجله‌ای که می‌خواستی. تو واسه این فلشت هم که آهنگا که می‌خواستی برات دیختم. مرسی. پایین نداری ماما؟ خدافز. خدافز. یعنی چی؟ یعنی که چطوری پسر؟ به خوبی شما، بانو. اوه، بانو، خوشمان آمد. چه خبر؟ تمرین خوب بود؟ تمرین آره، خیلی خوب بود. سه روز دیگه بازبینی داریم. دعا کن قبول شکارمون. موضوع نمایشتون چیه؟ عشقیه؟ نه، افسرده. چیه؟ هیچی، حالا میبینی دیگه. راستی فردا تولد نسیم ها، میای دیگه. نسیم بابا نسیم، نسیم. آها نسیم دوستت. آها. خونه کی؟ خونه آرمینینا. هشت بچه ها جمع میشن اونجا تا پسر آجی. آره، هفت بیای دنبال من. اوکی. من نمیام. چرا؟ نمیام دیگه. چرا نمیام؟ چرا جواب نمیدی؟ از تالار هنر واسه اکسسوار. تو چرا نمیای؟ مهمه برا؟ نه، میخوام ببینم اگه نمیای با یکی دیگه برم. دوست داری من رو اذیت کنی مینو؟ آره؟ آره، دوست دارم. صد بهت نگفتم این شوخی رو من نکن. حالا چرا نمیای؟ خودت میدونی چرا نمیای. شهریار خواهشن دوباره شروع نکن. شروع نکن نداره دیگه. آرمین و سعید و آرتین و سینا و حرف میزنی آدم بهش بر میخوره. دهن منو با این روابط اوپره سرویس کردی تو. دهن منو سرویس کردی. داری با آدم توهین میکنی الان. اصلا دارم توهین میکنم. این کره خرا کیان دورت ها؟ تو الان به جای اینکه از من دفاع کنی داری از اینا دفاع میکنی. انگار داری با یه دختر خراب حرف میزنی. اینا همکارای منم، ما با هم داریم کار میکنیم. نمیفهمی اینو؟ چرت و پرت نگو. مینا چرت و پرت نگو. این حرف تو میزنی؟ من نیام با یکی دیگه میری؟ با کی میری؟ با کی میری؟ داشتم سر به سر دیدم. با کی میری؟ ها؟ با همی که داری با آهنگاش حال میکنی با این میخوای بری دیگه؟ خاک بر سرت، تو به یه آهنگم حسودی میکنی. آره به آهنگم حسودی میکنی. اصلا من به پشه نرم حسودی میکنم. چه بسه به این آهنگ؟ مگه من بهت نگفتم دیگه سیگار نکش؟ دوست دارم. دوست داری؟ مینا مگه من به تو نگفتم دیگه سیگار نمیکشی؟ تو کیه منی ها؟ دوست دارم سیگار بکشم، به تو هیچ ربطی نداره. دوست داری بکشی؟ یا سیگارتو بنداز بیرون یا همین الان با سیگارت گم شو بیرون.
هیچ وقت فکر نمی‌کردم یکی بتونه ذهن منو اینقدر درگیر کنه. شاید اگه به من توجه می‌کرد درگیریم کمتر بود. اگه اون با منه چرا من از قبل تنها‌ترم؟ حداقل موقع تنهایی منتظر کسی نبودم. همین منو کلافه می‌کرد. خیلی کلافه. احساس میکردم دارم دیوونه میشم، ولی کاری نمیتونستم بکنم. یه برزخ واقعی. خب اگه الان اینجایی پس یعنی مهمی. اینجا؟ خب اینجا نیست. خب پس این مهم نیست که حتما یکی کنار تو باشه که تو خودتو بخوای بر اساس اون تعریف کنی. خب باید چیکار کنم اعتماد به نفسم برگرد؟ آه خب اصلا اول باید ببینیم که واقعا میخوای برگردی یا نه. فرض کنیم میخوا. نه فرض نه. خب میخوا. خب یکی از اون کاغذهایی که جلوتر بردار، ویژگی های مثبت خودتو بر من بنویس. ببین من نه کاری به مادرتون دارم، نه کاری به مینا دارم، نه به محیط کاریت، نه هیچ چیز دیگه. ویژگی های مثبت خودت شهریار. من ویژگی مثبتی ندارم. هیچی. هیچ. سالمی؟ سیگار میکشم. غیر از اون راه میری؟ میبینی؟ مثل همه. خیلی ها نمیبینم. خیلی ها میبینم. خیلی ها پا ندارم. خب از دوتا پاتو قطع کن. ببین من میخوام جز به جز ویژگی های مثبتتو بر من بنویسی. تو میتونی با بقیه ارتباط برقرار کنی؟ الان فقط با شما. به غیر از شما با کسی نمیتون. الان دقیقاً چی میخوای تو زندگیت؟ میخوام برم پیش بابا. میخوام برم پیش پدر. حاضری براش چی کار کن؟ هر کاری حاضرم. هر کاری؟ یعنی اگه الان من بهت بگم بری پیش بابات میری؟ حتی اگه بابات پذیرات نباشه؟ هست. تو که گفتی نیست. دروغ گفتم. خب پس اولین کاری که میکنی اینه که خودتو آماده کنی که بری پیش پدرت. بعدش هم حتما به پدرت هم خبر بده که میخوای بری پیشش، چون اگه قبولت نکنه از خودت بد میشه. میگم. الان چه حالی داری؟ خوبه. یعنی اون انگیزه کوچولو پیدا شده؟ هست. پس لطفا سریه بعدم اون براغاچاری که توش ویژگیاتو نوشتی برام بیار. چشم. مرسی. مشاورت چطوره؟ خوبه بدینی. تو خوبی؟ نه. چرا چی شده؟ ببین من فردا یه مشکل کوچیک دارم. چیه مشکلی؟ من به یه سری آدم باید پول بدم فردا. خب و اگر ندم
قطعا یه بلایی سر آرزو میارم. آرزو کیه؟ دوست دخترته؟ مشاورت. مرد حسابی توی گفتی نمیشناسیش که. خالی بست. چرا خالی بستی؟ چون خالی بستم دیگه. آه دوستت. ببین اصلا مهم نیست، مهم اینه که تو فردا میتونی آدم رو کمک کنی یا نه. چرا به پلیس نمیگی؟ خب اگه میتونستم که میگفتم. چرا به کامران نمیگی؟ چون اون کامران نمیشناسه. فقط منو میشناسه. میتونی کمکش کنی فردا؟ ببین امید، تو منو پیشمو فرستادی، حال من بهتر شد، مرسی واقعا. به من حال دادی، تو اون شرط میدونم من باخته بودم، ولی تو یه کاری کردی من بردم. اینم میدونم، مرسی، دستت درد نکنه. ولی زندگی منو میبینی، من شبا دارم تو ماشین میخوابم. من واقعا حال و حوصله داستان تازه رو ندارم. ببین من فردا سعی میکنم که اون پوله رو هر جوری که شده جور کنم، ولی اگه نتونم این کار بکنم قطعا اونها یه بلایی سر اون دختر میارم. اون دختر هیچ کی رو نداره. ببخشید من نشسته بودم بعد دیدم پلاتونوف چخوف رو دارید میخونید. من حقیقت خیلی وقت دنبالش، میتونم یه دو دقیقه بشینم؟ خواهش میکنم. بفرمایید. ممنون. خسته نباشی. دو تا قهوه محبت کن. من میل ندارم، مرسی. چرا تعارف میکنی؟ نه من چای دارم، ممنون. خیلی خوب، پس یه دونه قهوه. ازتون هم با شیر بیارم؟ آره با شیر باشه. نه بدون شیر. ممنون. متشکرم. الو عزیزم. سلام. خوبی؟ قربونه. در چه حالی؟ در چه حالم؟ در حال چیستم دیگه؟ گفتم تماشاگران عزیز، چه جای نمایش خسرو شیرین در سالن اصلی تئاتر شهر تا دقایق دیگر آغاز خواهد شد. اومدم واسه یه شرکتی رزومه بدم دیگه. حالا من اینجا اومدم بیرون، به زنگ میزنم. باش. ری خدافظ.
پاشو پاشو بابا با این نقشای مسخره چی پاشو بابا آبرو می‌بردی زد دختر منو بردو بچه‌ای دیگه از اولش هم بهت گفتم این کار تو فو سر بالاست گوش نمیده به آدم همین میشه دیگه خود حسین پاکی محمد علی کوچه ماشین فوتبال گوش میدی بزن روی اس پی دقیقه 67 بازی پرسپولیس 3 سپاس نکن دیگه مسخره 200 رو پرسپولیس بستم بذاریم چیکار میکنه خونتون خالی هنوز؟ خونه ما رو بیخیال شو کامران بیخیال خونه ما شو بسکل چی کار کنیم؟ با ملت یه ساعت خونه شون خالی هنوزه یه عمر اشغال میکنن تو یه عمر خونه تون خالیه یه ساعت هم اشغال نکرد خجالت نمیکشی؟ بیخیال خونه ما شو کامران خودت تو آینه دیدی؟ بایی کاری کنه این فلاکت در بیه اگه به تو باشه وضعت همین و یه بارم به حرف ما گوشم بله پسر کیه دنبالت؟ کی؟ تو من حرص نمیزنم من میگم فقط مطب باست و زوده بابا
الو شهریار سلام. من نتونستم پول جور کنم. یعنی چی نتونستی پول جور کنی؟ یعنی نتونستم پول جور کنم. چی؟ چی؟ تو فقط تو رو خدا یه جوری اینو سوارش بکن. آه من اینو چه جوری الان سوار کنم؟ سوار نمیشه این اصلا. الان تو کجایی؟ من الان تو شهر غربم. اوکی فهمیدم تو چی داری میگی الان. الو بابا امی الو. اه پاشو بابا بی جنبه پاشو پاشو بریم بچه ها رو برسونیم. یالا پاشو دیگه جمع جور کنه. تو هم ها خیلی خب سویچ ها کجاست؟ باش ببین من میبارم بچه ها رو برسونم برمیگردم. اینجا رو کثیف نکنی ها. کار داشتی برو دستشوی. من رفتم بچه ها بریم. یه دفعه از خواب پا میشی میبینی حالت بده، فکر میکنی اگه بالا بیاری گناهات بخشیده میشن، اما انگار کارایی کردی که موندگاریش بیشتر از یه غلط کردن ساده است. انقدر بی تفاوت شدی که نمیفهمی چند وقت روزگارت سیاه شده. اصلا مگه مهمه؟ مگه کسی براش مهمه؟ سلام، چطوری شهر جان؟ خوبی؟ چاکرتم، چه خبر آقا؟ ببخشید بعد موقع مزاحم شدم، انگار خواب بودی. آره نه نه دست درد نکنه، کار دارم. بیاریم بشین. نه دست درد نکنه، قربون دست. بشین دیگه. خب تعارف که ندارم، با دیره میخوام برم. دست درد نکنه، اومدم خودتو ببینم، کارت دارم. چی شده پیمان؟ چیکار داری؟ نمیدونی؟ نه هیچکی بهت زنگ نزد. یعنی پیمان چی شده؟ چیکار کردین؟ شیطونی کردین انگار. آره هیچی، اصلا هیچی نمیدونی؟ هیچکی باید پیمان چی شده؟ پدر زنگ زده بود شرکت. پدر کی؟ بابات. بعد اونجا صحبت کرد با بچه‌ها و اینا، بعد گفتش که گویا همسایه‌هاتون اینجا شیطونی کردین و اینا، راپورتتون رد کردن. آره دیگه قاعدتاً. بعد زنگ زده بود شرکت با بچه‌ها صحبت کرده بود، اینا گفته بود که بیان بهت بگن یا بری شمال با خودش صحبت کنی تکلیفتون رو روشن کنید، یا اینکه خالی کنی کلیدو بدی من. یه هفته هم وقت داره. ببین جون جفتمون از دست من ناراحت نشی، یا من اصلا هیچ کارم این وسط. لنگ زد به من گفت، بهش گفتم به یه نفر دیگه بگو بره صحبت کن. من بهش بگو فردا بیاد کلیدو بگیر. فردا بیاد کلیدو از بابا تلفنی باهات حرف نزده، زنگ زده شرکت من اومدم باهات حرف بیاد بگیر. من خودم فردا کلیدو میفرستم. ببین من باهاش حرف بزنم میخوای ها؟ پیمان خداحافظ. خانم انصاری ببینید، من فکر کنم سوء تفاهم شده. یه لحظه گوش بدید. من دروغ نگفتم. تو داری شلوغش می‌کنی. تو می‌خواستی فیلم بازی کنی واسه چی اومدی مثلا؟ اینه چی این حرفا چیه شما دارید؟ امید فرستاده نه؟ امید کیه؟ من اومدم کمکتون کنم. اصلا شما نمیدونید چه خبره. تو
تو میدونی؟ ببینید من کاری به کار شما ندارم. من از صبح تا حالا مگه مزاحم شما شدم؟ مزاحم نشدی؟ نه. از صبح تا حالا بس دنبال من راه افتادی. اسمش چیه؟ تو رو امید فرستاده نه؟ بد کردی آقا شهریار. من داداشم و بهتر از تو میشناسم. بد کردی آقا شهریار. داداشه؟ اون که گفت دوستته. من اینجا چیکار میکنم؟ من که میخواستم خوبی کنم. چرا آدم ها به خودشون اجازه میدن که تو رو درگیر بازی های مسخرشون کنن؟ باز میرسیم به همون پارادوکس عجیب غریب. نمیشه آدم ها رو فهمید، نمیشه بدون اونا زندگی کرد. وقتی که تصمیم گرفتم خونه رو خالی کنم، دیدم زندگی تو ماشین میتونه بهترین فرصت برای تغییر باشه، برای شکستن تمام عادت‌ها، تغییر از یه زندگی کلیشه‌ای و تکراری به یه زندگی خاص. زندگی خاص آدم خاص میخواد. خدایی معجزه نذارین تنها کمک زندگی ما از دست بدم. فقط یه معجزه خدایی. امشب تولد 24 سالگیمه و من دارم 24 رو میشم به تولدم رو دود میکنم. درست یادم نمیاد چند وقت شبا دارم تو ماشین میخوابم. فقط میدونم که خیلی خوبه، چون تو اینطوری تو سکوت به گذشتت فکر میکنی.
بله. سلام. سلام، شما؟ من منصوریم. بهترید؟ مرسی. زنگ زدم بابت کارهای امید ازتون عذرخواهی کنم. ببخشید. ایراد نداره. بعضی وقت دعوا لازم. خب میخواستم بابت حرفای خودم هم معذرت خواهی کنم. جلسه بعدی مشاورت رو حتما بیا. من فردا دارم میرم شمال پیش بابا. کار خوبی میکنی. وقتی داشتم تو پروندت میگشتم تا شمارت رو پیدا کنم متوجه شدم مثل اینکه امشب شب تولدت هم هست.